با سلام و درود دیگر خدمت دوستان عزیز و کسانی که این برنامه‌های ما را در مورد جغرافیای افغانستان و منطقه دنبال می‌کنند. در این ویدیو می‌خواهیم که یک داستان دیگر را خدمت شما مطرح بکنیم و آن داستان خط دیورند و یا مرز جنجالی بین افغانستان و پاکستان، مخصوصاً که در روزهای گذشته بین طالبان و نیروهای پاکستانی در قسمت‌های از این مرز درگیری و زد و خورد صورت گرفته است. سابقه این مرز به هر حال برمیگرده به دوران استعمار بریتانیا در منطقه و هند بریتانیوی و این مرز البته یک مرز واقعی، یک مرز نرمال نیست. در واقع انگلیس یا بریتانیا با زور و قدرتی که داشت این مرز را شاهان وقت افغانستان از جمله عبدالرحمن خان تحمیل کرد. بنابراین هنوزم توسط مردم منطقه، بلوچ‌ها، پشتون‌ها و سایر مردم افغانستان، حتی بدخشان را اینا به دو قسمت جدا تقسیم کرد و همچنان ما شعار یا در اخبار میشنویم که این یک مرز رسمی نیست بلکه یک خط فرضی هست، هرچند که بر روی نقشه آمده است و حاکمان قبلی افغانستان همین مرز را به رسمیت شناختند و امضا کرده است و در عمل هم همینطور است، ولی به دلایلی که عرض شد هنوزم مشکلات داره. مخصوصا یک قسمت از این مرز که مرز وزیرستان و افغانستان هست که در واقع این مرز بریتانیایی نیست، یعنی در این منطقه قبایل آزاد وجود داشت، قبایلی که نه بخش از پاکستان بود و نه بخش از افغانستان، که بعد از اینکه پاکستان به وجود آمد و مخصوصا در سالهای اخیر پاکستان این قبایل را هم جذب خود کرد و میخواهد این مرز را رسمیت بده. به هر صورت در سالهای اخیر یک صحبت دیگری هم مطرح شده است که همین خط فرضی به اصطلاح دیورند یا مرز شناخته شده بین افغانستان و پاکستان را هم دولت یا ارتش پاکستان دستکاری کرده است و جابجا کرده است و مخصوصا در چند سال اخیر شنیده شده است که دولت پاکستان یا ارتش پاکستان این مرز را میخواهد تثبیت کند با حصارکشی، دیوارسازی و ایجاد و ساخت سیمی خاردار. در این برنامه ما می‌خواهیم که قسمتی از این مرز را با استفاده از تصاویر جدید و آپدیت شده گوگل ارث خدمت شما نشان بدیم که وضعیت چگونه است. ما از اسپین بولدک که یک مرز و یک بندر نسبتاً شناخته شده هست بین افغانستان و پاکستان، از اینجا برنامه خود را آغاز میکنیم و بعد به طرف شرق، یعنی به طرف قسمت‌های از ولایت قندهار، زابل و پکتیا تا خوست، خوست و پکتیا را بررسی خواهیم کرد و ببینیم که واقعا این مرز همچنان گفته می شود تغییر کرده است و یا نه. در اینجا شما این مرز اسپین بولدک رو، دروازه پاکستان رو، و بسیار از ما و شما با این مرز آشنایی داریم. از این مرز
طرف کوچه پاکستان بارها عبور کردیم، خاطرات تلخ و شیرین از اینجا داریم. بله، بسیار خوب. از این گیت یا دروازه که به نام گیت دوستی هم هست عبور بکنیم، به طرف شرق اینجا دیده میشود که در کنار یک معبر یا یک رودخانه دو تا دیوار داریم. دیوار این طرف افغانستان و دیوار این طرف در خاک پاکستان. در واقع هر دو تا اینا در خاک پاکستان است، ولی مرز عمومی و رسمی در واقع این خط زرد است که گوگل کشیده است. تقریبا میشود گفت این مرز رسمی هست، گرچند که حقوقی نیست، ولی به هر حال چون 20 سال پیش از روی اسناد و مدارک ساخته شده است، نسبتا خط معتبرتر است تا آن چیزی که اخیراً پاکستان صورت دیوار از اینجا نگاه کنید، از اینجا به صورت دیوار کشیده است و مرز فعلی در واقع همین حصار یا دیوار است. بسیار خب، در این منطقه این دیوار یا این مرز به هر حال واضح است. حکومت پاکستان این ببینید حصار قدیمی است، قسمت کاملا سیاه، همون سیم خاردار است که تقریبا می شود گفت 2 لایه هست. 2 لایه با فاصله 2 یا 2 متری ساخته شده است. ارتفاعش دقیقا نمیدونم، کسایی که دیده شاید ارتفاعش هم در حدود 4-5 متر بیشتر نباشه. بله، اینجا دیده میشد که این خط سیاه از این مرز زرد گوگل جلوتر است. در حال اینجا جایی نیست که پاکستانیا تغییر آورده باشد، جایی شناخته شده، مرز تثبیت شده است و از لحاظ قانونی هم به هر حال می‌بینید این طرف این پاسگاه یا سازه است که در خاک افغانستان است، این یکی هم در خاک پاکستان و لحاظ قانونی هم در نقطه صفر مرزی نباید سازه‌ای وجود داشته باشد. هر کشوری که میخواهد پاسگاه، برج نگهبانی یا هر سازه‌ای دیگر میسازه باید با اندک فاصله در طرف داخل کشور خودش بسازه، نه در روی نقطه صفری. اما در ادامه راه خواهیم دید که این وضعیت تغییر کرده است و پاکستانیا بسیار جلو آمده است از اون حدی که واقعا مرزی یا اون خطی که تثبیت شده بود. بله، در این منطقه می‌بینیم که پاکستانیا حصار را کاملا تکمیل کرده است، چیزی که به نظر من خیلی جالب است و واقعا حیرت انگیز است که دولت پاکستان این پروژه بزرگ را چطور اجرایی کرده است، چقدر مصرف کرده است و در فاصله هر 100 متر 200 متر یک پاسگاه دارد، یک برج ساخته است، نگهبانی دارد و از این مرز به اصطلاح محافظت میکند. چقدر میلیون ها دلار باید اینجا مصرف کرده باشد تا به این وضعیت رسیده باشد. کم کم از مناطق هموار خارج میشیم، به مناطق کوهستانی میرسیم. در این مناطق کوهستانی کم کم میبینیم که مرز ما بین افغانستان و پاکستان به حالت طبیعی میرسد، یعنی بر اساس خط تقسیم آب. در اینجا دیده میشود که این طرف بلند خاک پاکستان است که آبش به طرف جنوب میرزد و در شمال این خط یا طرف غرب حوزه آبریز به طرف افغانستان است و از بلندترین نقطه که همین خط زرد تقریبا میشه گفت کشیده شده است، خط مرز قانونی باید باشد. اما دیده میشود که این خط جدید را دولت پاکستان بسیار بیشتر از اون خط تقسیم آب یا اون مرز طبیعی کشیده است. به هر حال بلندی اینجاست، پاکستانی‌ها این مرز را تا اینجا پیش آورده است و همچنان ادامه دارد و
در بلندی ها پاسگاه پاکستان هست و کاملا 100 متر به طرف افغانستان این مرز کشیده شده است. بله، همین وضعیت ادامه دارد کاملا. مخصوصا در اینجا میبینیم این بلندی اینجاست، جایی که جاده هست، جایی که خط زرد است، مرز گوگل هست. اما این مرز جدید، این خط سیاه کاملا به این طرف داخل خاک افغانستان کشیده شده. مثلا اینجا من اصلا تعجب میکنم چه دلیلی باید این مرز این ارتفاع و چه منطقی دارد که این خط باید قد پایین در این سراشیبی باید کشیده شده باشد. یا این پاسگاه رو میبینیم کاملا در این قسمت طرف خاک افغانستان ساخته شده و چون این پاسگاه اینجا ساخته شده، خط جدید هم از اون پایینتر در نشیب این پرتگاه ایجاد شده است. بله، بعضی جاها البته این مرز بالا و پایین دارد ولی در مجموع همین وضعیت ادامه دارد در تمام این منطقه. بسیار خوب، اینجا بخشی از شرق ولایت قندهار است و ما از اینجا ببینیم مرز کاملا طبیعی است. این طرف حوزه آبریز به طرف پاکستان است، آن طرف آبریز به طرف افغانستان. بعض اینجا جاها مثل اینجا که یک شاخه از دریای کنم به نام ارغستان هست که یکی از معدود جاهایی است که آب از طرف پاکستان وارد افغانستان میشه. یعنی یک شاخه از رود ارغنداب در واقع از این قسمت از خاک پاکستان منشأ گرفته و وارد ولایت قندهار و در نهایت وارد دریای ارغنداب میشه. بسیار خوب، در ادامه هم تقریبا همین وضعیت وجود دارد. یعنی بر اساس تقسیم آب ما این خط را دنبال میکنیم ولی همیشه به این حالت منطقی و مشخص نیست. اینجا میبینیم که تقریبا همه جا در امتداد همین خط زرد یا خط سیاه یا همون سیم خاردار کشیده شده است. بعضی جاها ممکن است که عکس‌های ساتلایت آپدیت یا جدید نباشد، اما این مرز تقریبا در این مناطق تکمیل شده. پاسگاه‌های بسیار مدرن و این خطوط می‌بینید بسیار واضح. مخصوصا اینجا می‌بینید پاسگاه در بلندی هست. مرز قاعدتاً باید از این ارتفاع باشد، بلندی باشد، ولی این مرز کاملا آمده است در نشیب و پایین قرار. بعضی جاها هم که در بلندی ها نتونسته مرز را بکشد، البته خب مشخص است در پایین تر. دوباره وارد دره میشیم. شاخه دیگری از این دریای ارغستان است و از این به بعد تقریبا فکر میکنم مربوط به ولایت زابل میشه در افغانستان. بازم این مرز در امتداد شاخه دیگری از رود ارغستان است و در امتداد از این رود ما باید منطقاً و قانونا نباید از این آبراه، اگرچه که آب ندارد و خشک است، از این آبراه نباید این طرف این سیم خاردار کشیده شده باشد. ما اینجا میبینیم که این سیم خاردار آمده است، این از این آبراه جلو زده است، رفته است و دوباره برگشته است به این طرف. ولی مرزی که گوگل کشیده است کاملا از همون آبراه هست و این وضعیت متاسفانه در جاهای دیگری مثل اینجا ادامه دارد و اصلا منطق و استدلال این وضعیت را ما متوجه نیستیم که چرا مثلا اینجا این آبراه که مرز قدیمی و تاریخی هست نقض شده است و دولت پاکستان این سیم خاردار را به این طرف مرز آورده است. بله، وضعیت کمابیش در امتداد از این مرزی که در امتداد دریای ارغستان هست ادامه دارد. بله، تا اینجا که مرز برمیگردد
دوباره به طرف خاک افغانستان و اینجا یک مرز حالت مخشوش دارد، وضعیت طبیعی مشخصی ندارد، اما پاکستانیا در امتداد همین خط زرد سیم خاردار خود را کشیدند، با اینکه وضعیت کاملا مشخص و نرمال ندارد. اصلا در زمان انگلیس که این مرز کشیده شده است قطعا باید یک منطقی داشته باشد، جایی که مرز نشانه گذاری یا میل گذاری شده است، عمدتاً بر اساس همین مرز طبیعی، بر اساس خط تقسیم آب اینا بوده و بعض جاها هم به هر حال با مشخصاتی یا به صورت خط مستقیم است، از سر این کوه به سر این کوه یا از این بلندی تا آن بلندی. اما این مدلی که اکنون پاکستان کار کرده است قطعا به این شکل نبوده است. یک از دلایل این وضعیت شاید سهل‌انگاری یا ناتوانی دولت افغانستان، حاکمان افغانستان بوده است که در ابتدا آنها این مرز را جدی نگرفتند و به اصطلاح به رسمیت نشناختند، حصار نکشیدند و ازش حفاظت نکردند و پاکستانی‌ها به تدریج توانستند این مرز را تحکیم نموده و بر اساس به اصطلاح منافع خودشان هر جایی که خواستن جلو آمدن، هر جایی که استراتژیک بودن بلندی ها را همه را به اصطلاح صاحب شدن. باز در امتداد دریای دیگری داریم، اینجا جزء ولایت پکتیکاست، باز در امتداد رود هست، تا حد زیاده این مشخص است. اما این خط می‌بینیم از جاها اینجا یک خط قدیمی است که این کاملا از رود فاصله داره و یک خط جدیدی که کاملا در امتداد این آبراهه ساخته شده است، جدیداً ساخته شده است. به هر حال متاسفانه در طول قرن‌های گذشته و در طول ده‌ها سال گذشته که افغانستان وضعیت نرمال و حاکمیت قوی نداشته است، این مرز کاملا به نظر می‌رسد که جابجا شده است. همچنان در کنار این رود ما این مرز را می‌بینیم و این دو تا حصار است. حصاری که دیواره قدیمی است، پاکستانی‌ها سال‌های پیش ساخته در قسمت‌ها، و یکی همین سیم خارداری که جدیداً ساخته شده و مرزی که در امتداد این رود ادامه داره. بسیار عالی. می‌بینیم که اینجا حداقل پاکستانی‌ها نتونستن از این آبراهه پیش بیاین. اما جایی که دورافتاده است، در ارتفاعات است و در کوههای بلند است و یا در دشت و صحرای هموار است، پاکستانی‌ها بله این مرز ولایت زابل بوده. از این بعد که وارد همواری میشیم ولایت پکتیکا هست. در اینجا این خط از صحرا به صورت خط مستقیم عبور کرده است. باز این دوباره برگشت خورده است صحرا که منطقه واضحی هم ندارد و یک نقطه خیلی نیرنگی در اینجاست که خط باریکی مثل خط غزه در درون افغانستان و پاکستان وجود دارد. علتش هم این است که اینجا این رود برعکس دفعه قبل آب از طرف افغانستان میاد، اینجا پاکستانی‌ها به خاطر که این آب را داشته باشند جا یک خط، یک بندی یا یک سد زدن و مرز را که باید قاعدتاً اون طرفتر و خط تقسیم آب باشد این طرفتر کشیدن و به خاطر که این آب را داشته باشد و تقریبا این حوزه آبی را به طور کامل تصرف کرده است. این خطوط جدید و خطکشی جدید کاملا واضح است و همونطوری که می‌بینید متاسفانه در این مناطق هیچ علامتی یا هیچ پاسگاهی، هیچ برجی یا نشانه‌ای
از حاکمیت دولت افغانستان دیده نمی شود. آنچه که فعالیت ها و نشانه ها هست همه مربوط است به دولت پاکستان. دوباره مرز برگشته به طرف شرق داخل خاک پاکستان. دوباره یک رود دیگری هست، یک خط طبیعی دیگری ما در پکتیکا میبینیم. اینجا هم تا حد زیاده وضعیت ثابت است، اما بعد از این دوباره مرز برمیگردد به کوهستان. اینجا چون مرز اصلی از تیغه کوه و ارتفاعات بلند هست، پاکستانی‌ها قادر نبودن این سیم خاردار را از این ارتفاع بکشند، به این دلیل از ارتفاع پایین تر این کار دنبال کرده است. ولی معنیش این نیست که مرز افغانستان اینجاست. مرز افغانستان همین تیغه کوه هست و جایی که پاکستانی‌ها توانستن اینجا جاده کشیدن و سیم خاردار خود را حتی در این کوههای بلند هم آوردن. اما جایی که نتوانستن، زیاد صعب العبور بوده یا امکان عبور مرور وجود نداشته است، پایین تر رفته است. حالا اینجا دیگه دوباره برگشته است که از مرزهای طبیعی همین کوه هست، ولی همین کوه هم تا آخر ادامه ندارد و نشان میدهد که انگلیس و پاکستان هر جایی که به نظرش جالب بوده و توانستن از این مرزهای طبیعی عبور کردن. از جمله اینجا به جای اینکه از تیغه این کوه باشه مرز کاملا وارد خاک افغانستان شده و طرف افغانستان مناطق هموار را گرفته است. علتش هم اینجاست که اینجا یک بندر و یا یک قریه یک در کنار رودخانه است. بندر مشهور است به نام انگورعده در خاک پاکستان و منطقه به نام سکین یا شکین در خاک افغانستان. همونطور که میبینید این مرز هم باید ببینید صورت خط مستقیم باید میبودن. اینجایی که شهر است یا به اصطلاح بندر، این مرز کج شده است طرف خاک افغانستان تا که اینجا آمده است تا اینجا. این طرفی که این حصار هست از این بعد خاک افغانستان است، شکین است. از این طرف که این نوترا لاری ها منتظر است، اینجا صفر مرزی است، از این بعد خاک پاکستان است. و این لاری ها همونطور که میبینید در جاهای دیگه ما شما نشان میدیم عمدتاً زغال سنگ یا مواد معدنی از افغانستان و پاکستان می آورند. اهل تأسیسات مرزی و تأسیسات مهم پاکستان است. بله، این مرز که گوگل کشیده است را پاکستان قبول ندارد و برعکس اینجا ببینید این طرف اگر خطش واضح نیست این طرف جلوتر آورده است. در ادامه هم که باید از تیغه کوه باشد هم ثابت نیست. پاکستانی‌ها تا جایی که تانستن به طرف داخل مرز را کشاندن. بله، در این مناطق جنگلات هست، مناطق زیاد صعب العبور نیست، بنابراین پاکستانی‌ها خیلی راحت مرز را میتوانند تغییر بدن و همه جا میبینیم که برج و بارو و پوسته ساخته، پایگاه نظامی ساخته. اینجا هم محل نشست هلیکوپتر هست و جالب این است که اگر مرز این تیغه هست اینا کاملا در همون نقطه صفری آمدن این سازه ها را ایجاد کردن و سیم خاردارش کاملا آن طرف در نشیب طرف افغانستان است. به هر حال این مرز در ابتدا هم بر اساس زور و قدرت ساخته شده است، اکنون هم پاکستان همان راه را ادامه میدهد. بهتر بود یا بهتر است که دولت افغانستان این مرز را کاملا به رسمیت بشناسد، قبول بکند و طور که پاکستان تحکیم کرده است افغانستان هم از سرزمین خودش حفاظت بکند. با امید این نباشد که این مرز فرضی هست و ما قبول نداریم، بلکه پاکستان
روز به روز جلو خواهد آمد. بله، اینجا بر اساس طبیعی است، از تیغه کوه است. اما بازم یک نقطه به اصطلاح نیرنگی اینجاست که نه از تیغه کوه است و نه از دریا هست. منطقیش این بود که باید از این دریا بوده باشد یا از تیغه کوه بوده باشد، ولی از بغل این کوه که هیچ منطقی ندارد این مرز امتداد یافته است. در ادامه باز از تیغه این کوه ادامه یافته است. بله، در اینجا هم که باید خط مستقیم باشد، مستقیم نیست بلکه به صورت زیگزاگ است. بسیار خوب، می‌بینیم که کشور ما متاسفانه حاکم یا صاحب ندارد. بله، اینجا این خط کمرنگ مرز پکتیکا و خوست است. ما از اینجا وارد ولایت خوست میشیم. در این مناطق خوست یکی از مناطق است که استثناء است و تعجب است. از مناطق نسبتاً هموار است، در ارتفاع پایین است، در واقع در درون خاک پاکستان است. شاید دلیلش این باشد که قبایلی که در اینجا وجود داشته است مثل جاجی و منگل، اینها به هر حال نخواستند که جزء خاک پاکستان باشند و به این دلیل این مرز کاملا به طرف داخل است. برعکس در ادامه در منطقه پاراچینار می‌بینیم که برعکس این مرز کاملا نفوذ کرده است و داخل خاک افغانستان. بسیار خوب، یک چند تا نقطه را از اینجا ببینیم که این مرز وضعیتش چیست. اینجا یک دو تا بندر داریم، جمله یک بندری هست به نام بندر اینجا رودخانه است. دو جایی هست که در ولایت انگورادره که در ولایت پکتیا دیدیم، پکتیکا. یک جای دیگه هم در بندر غلام خان فکر میکنم، بله اینجا در خوست هست. و یک بندر دیگه به نام دند پتان که امروزا اونجا درگیری و مشکلات هست در پکتیا هست. میکنم این بندر غلام خان باید اینجا باشه. اینجا هم رودخانه هست نیست. در خوست هست، در قسمت پایینی خوست. فکر میکنم شاید اینجا باشد. اینجا هم نه، اینجا میکنم بندری یا گمرکی وجود نداره. آها، دیدمش. بله بندر همینجا هست. اینجا بندر غلام خان است. اینجا خاک پاکستان است و این سیاهی هم همون سیاهی زغال افغانستان است، زغال بامیان است، زغال سریپول، زغال در صوف است. متاسفانه تقریبا به صورت ارزان و مفت روزانه هزاران کامیون میآید، از تنها از بندر ترخم بلکه از این بنادر دیگه هم این زغال را میاره. حتی زغال خاکه و نرمه را هم میارن در اینجا با قیمت ارزان. دلیل این است که پاکستان مشکل برق دارد و از این در نیروگاه‌های حرارتی که دارند استفاده میکنند. بله، اینم مرز غلام خان است و اینم خط مرزش